در یخچال بکنی بیاری اینجا بذاری که لونا خانم باش بازی کنه. چی شد مامان؟ اسباب بازی جدیده. اوه مامان هدمش کردی. مامان یکم مهربون باش بازی کن. بابا اسفندی گناه داره مامان، دوستته. آوردمش براش پایین که خسته نشه. ماما اسفندی دوست لونا شدی. لونا همه چیز رو میخواد بخوره. این پا و دست تو رو هم میخوره. یادت بتونه ماما.